از وقتی که آموزش مروارید بافی که نه مروارید بافی رو شروع کردم، دوست داشتم که یه کوله مرواریدی واسه خودم ببافم، ولی به هزاران هزار دلیل نشده بود. ولی تو این ویدیو قراره بهش برسیم. سلام بچه ها، من زهرام و خیلی خوش اومدین به کانال ژامور. بچه تو ویدیو امروز همونجوری که فهمیدین تا الان قراره با هم یه کوله مرواریدی رو داشته باشیم. چند تا ویدیو قبل یادم نمیاد، فکر کنم 2 هفته پیش با هم دیگه یه جامدادی مرواریدی بافتیم و خب اینجوری بودم که اوکی جامدادی رو که داریم، لازم یه کوله هم تلاش کنیم ببافیم و این ویدیو قراره آموزش یه کوله مرواریدی خیلی خفن باشه که ایناهاشش که میتونین واسه خودتون ارتفاعش رو افزایش بدین، اندازش رو تغییر بدین و خب یه ویژگی خیلی خاص که این کوله داره، قفل خیلی خفنشه. خب کلا خیلی کیوته و توی استایل هم خیلی خفن میشه و خیلی خوشگله دیگه. و خب اینجام که با هم دیگه این آموزش رو ببینیم. مرسی که با حمایت قشنگتون به هم انرژی میدین. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کوله احتیاج داریم به تقریباً 750 گرم مهره سایز 8. بچه من از مروارید پلاستیکی ایرانی استفاده کردم که جنسش پلیمریه. من بهتون پیشنهاد میکنم واسه اینکه کارتون یکم بیشتر سبک بشه از تراشه سایز 8 استفاده کنین و یا اینکه از مرواریدهای پلاستیکی خارجی استفاده کنین، اونجوری کارتون سبکتر میشه. و تقریباً 60 متر نخ ماهیگیری شماره 7، یک عدد حلقه دی شکل، حالا هر حلقه‌ای، و یک عدد مدبر برای قفلتون و همچنین 4 عدد مدبر برای بندهای کیف. برای شروع یه مقدار نخ ماهیگیری برمی‌داریم. من تقریباً 150 سانت نخ جدا کردم. 6 تا دونه مهره برمی‌داریم و داخل نخمون میندازیم. شیشمی و یا آخری رو نگه میداریم و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد میکنیم به این شکل. دو انتهای نخ رو به هم میچسبونیم و میکشیم. به این شکل اولین خونمون تشکیل شد که یه خونه 6 تاییه. برای بافت خونه دوم احتیاج داریم به 5 تا دونه مهره که 2 تاشو میندازیم. ببینیم 5 تا دونه مهره برمیداریم، 2 تاشو میندازیم داخل این سر نخ، 2 تاشو داخل این سر نخ. پنجمی و یا آخری رو میندازین داخل یه دونه از سرای نختون، فرقی نداره کدوم. سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد میکنیم به این شکل. دو انتهای نخ رو به هم میچسبونیم. بچه ها این کار رو که دو انتهای نخ رو به هم میچسبونیم و بعد میکشین واسه اینه که نختون در ابتدا استحکامی نداره بین مهرها و شله و همینجور تکون میخوره. این کار رو میکنیم که دو سر نختون یه طول داشته باشه، یکیش بلند نشه یکیش کوتاه، این شکلی این اتفاق نیفته. و اینو معمولا تا 2 تا خونه اول وقتی که نخمون جدیده ادامه میدیم و بعدش دیگه احتیاجی نیست، نخ دیگه ثابت شده. ببینین خونه دوممون هم تشکیل شد. برای بافت خونه سوم هم دوباره 5 تا دونه مهره بردارین، 2 تاشو بندازین داخل این نخ، 2 تاشو بندازین داخل این سر نخ و با مهره پنجم ببافین. نگاه کنین 2 تاشو داخل این سر نخ، 2 تا رو داخل اون یکی سر نخ و پنجمی رو میندازین داخل یه سر نخ، فرقی نداره کدوم. سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش وارد میکنیم به این شکل. بازم 2 انتهای نخ رو به هم میچسبونیم و میکشیم. سومین خونمون هم تشکیل شد به این شکلی که میبینید. واسه بافت خونه بعدی هم همون روال. یعنی چی؟ یعنی 5 تا دونه مهره برمیداریم، 2 تاشو میندازیم داخل یه سر نخمون، 2 تاشو داخل اون یکی سر نخ، پنجمی رو میندازیم داخل یه دونه از سرای نخمون، فرقی نداره کدوم.
سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش وارد میکنیم. اینجا دیگه لازم نیست دو انتها رو به هم بچسبونیم، فقط همین شکلی بکشینشون و میبافیم. خونه چهارم هم تشکیل شد. خونه های بعدی رو هم به همین منوال، یعنی 5 تا دونه مهرتون رو برمیدارین، 2 تاشو میندازین داخل یه سر نختون، 2 تا دیگر داخل سر نخ دیگه و پنجمی و آخری و داخل یه سر نخ، فرقی نداره کدوم، و با سر نخ دیگه به این شکل میبافیم. بچه همین روال رو باید ادامه بدین. این ردیف که داریم میبافیم که ردیف اولمونه، باعث میشه که بزرگی کف کلاهتون رو تشکیل بده. من میخوام 15 تا خونه این ردیف اولم باشه. همین روال رو ادامه بدین. من میرم تا خونه 14 رو میبافم، واسه بافت خونه آخرم میام پیشتون تا بهتون بگم که چیکار کنی. میخوام خونه 15 و یه خونه آخرم رو ببافم. الان واسه بافت خونه آخر ببینین 5 تا مهرتون رو بردارین، ولی این بار هر 5 تا رو بندازین داخل یه سر نخ، فرق نداره کدوم، یا اینور یا اینوری. پنجمی و یا همون آخری رو تو دستتون نگه دارین، سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد کنین به این شکل و بکشین. میبینین این شکلی که هر 5 تا رو انداخیم داخل یه دونه نخامون، نخ برگشت به سمت بالا و آماده است که ردیف دوم رو ببافیم. بافت ردیف دوم ببینید الان شما یه نخ دارین این سمت که به سمت بیرون کاره و یه نخ دارین این سمت به سمت بافت و یا داخل کار. برای ادامه این نختون که به سمت داخل کار هست رو از این مهره کناریش رد کنید. الان به این شکل، الان ببینین بین دو سر نختون دو تا مهره هست. خب ما کلا بافت کلاهمون به جز لبه هاش همگی از بافت 6 تایه، یعنی خونه ها حاوی 6 تا مهرن. الان هم میخوام یه خونه 6 تایی ببافیم. ببینین بین دو سر نخمون 2 تا دونه مهره بود. برای اینکه به یه خونه 6 تایی تبدیل شه باید چند تا دیگه مهره بندازیم؟ دقیقاً 4 تا. 4 تا دونه مهرتون رو بردارین و بندازین داخل این سر نخ که به سمت بیرون از کار هست. چهارمی و یا آخری رو تو دستتون نگه دارین و اون سر نخ رو به صورت مخالف به این شکل وارد کنین و ببافین. میبینین اولین خونه از ردیف دوممون تشکیل شد. برای بافت خونه بعدی این الان ببینین یه نخ داریم به سمت پایین، یه نخ داریم به سمت بالا، پایینی بالایی. باید بیاین این نخ پایین رو از هم این مهره کناریش و هم از این مهره رد کنین، از این دو مهره. دوباره بهتون گفتم این خونم یه خونه 6 تاییه. الان بین دو سر نختون چند تا دونه مهره دارین؟ 1 2 3. برای اینکه به یه خونه 6 تایی تبدیل شه 3 تا دونه دیگه مهره میخوایم که هر 3 تا رو بندازین داخل این نخ بالاییه. سومی رو نگه دارین و با سر دیگه نخ به این شکل ببافید. خونه دوم از ردیف دوم تشکیل شد. خونه بعد رو هم مثل خونه قبلی، یعنی چی؟ یعنی الان این نخ پایینیه رو ببینین، یه نخ بالا داری یه نخ پایین. این نخ پایینیه رو که به سمت بافت هست رو از این مهره کناریش و از این مهره رد کنین. این مهره و این مهره. و حالا دوباره بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. برای اینکه به یه خونه 6 تایی تبدیل شه 3 تا دونه مهره دیگه بردارین و هر 3 تا رو بندازین داخل این نخ بالا و با نخ پایین ببافین.
خیلی خوب، خونه بعد رو هم به همین منوال نخ پایین رو از 2 مهره کناریش رد کنیم و داخل نخ بالا 3 تا دونه مهره بندازین و ببافین. دوباره خونه بعد رو نخ پایین رو از 2 مهره کناریش رد کنین و داخل نخ بالا 3 تا دونه مهرتون رو بندازین و ببافین. بچه ها ببینین الان نخ من تقریبا کوتاهه، بین 20 الی 30 سانت که نختون میرسه. وقتی اینه که دیگه کارتون رو متوقف کنین و نختون رو از بین کار رد کنین که نخ ثابت بشه و دیگه بافتتون باز نشه و همچنین یکم بافتتون استحکام بگیره. بچه ها اینجا قبل از اینکه نخ رو رد کنیم این لوکیشن نختون، اینکه 2 سر نخ به چه سمتی هست رو به خاطر بسپارین. ببینین واسه رد کردن نخ اینجوریه که باید نخ رو ببریم بین کار، از همون قسمت هایی که نخ رد شده از همون قسمت رو دوباره نخ رو رد کنین، هی ادامه بدین تا این بافتتون محکم بشه و دیگه وقتی مثلا اینو میکشین این شکلی باز نشه. الان باز شد. خب اینو بعد انقدر ادامه بدین، حالا هم از این سر نخ هم از این سر نخ بین کار رد کنین تا اون استحکام رو نختون بگیره. و اینکه حتما هم بین بافت بریم، بین همون جایی که نختون قبلا رد شده، یا نید مثلا از همینجا بلند شید برید اینجا این شکلی خب نخ بیافته بین کارتون که اصلا یعنی چی؟ زشت میشه. خب همین روند رو ادامه میدم. من هم این طرف هم این سر نخ رو رد میکنم بین کار، هم این سر نخ رو. وقتی محکم شد اضافی رو قیچی کنین و بعد بیاین که ادامه کار رو با نخ جدید بریم. خیلی خوب بچه‌ها، برای ادامه کار من دوباره یه مقدار نخ جدا کردم، تقریبا همون 150 سانته و حالا میخوام ادامه کار رو برم. ببینید ما تا اینجا رفتیم. خب الان میخوایم نخ رو اضافه کنیم که بتونیم ادامه بافت رو انجام بدیم. کلا اضافه کردن نخ به این شکلی که باید به یه موقعیتی نخ رو اضافه کنیم که همون موقعیت بودین. فرض کنین الان نختون جدید نیست، نختون قبلش چه شکلی بود که داشتین بافت رو ادامه میدادین؟ به چه شکل بود؟ به این شکل. ببینین این شکلی بود. خب که یعنی ما این خونه رو بافته بودیم و الان نخمون به این شکل قرار گرفته بود که بعد میمدیم نخ پایین رو از 2 مهره کناریش رد میکردیم. این بود از فلسفه اضافه کردن نخ که میتونین از این توی کل بافتتون استفاده کنین و بافتتون رو ادامه بدین. خیلی خوب، الان نخمون آماده بافته. ببینین یه نخ بالا داریم، یه نخ پایین داریم و بین 2 سر نخمون هم که 3 تا دونه مهره هست. الان مثل خونه‌های قبل 3 تا دونه مهره برمی‌دارین، هر 3 رو داخل نخ بالا میندازین. سومی رو نگه می‌دارین. خب و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد می‌کنین. فقط بهتون گفتم چون نخ جدیده و همیشه وقتی نختون جدیده باید 2-3 تا خونه رو که میبافین دو انتهای نختون رو به هم بچسبونین، بگیرین و بعد بکشین. این شکلی باعث میشه که 2 انتهای 2 سر نختون یه اندازه باشه و سایز نخاتون مثلا یکی کوتاهی که بلند نباشه. الان دوباره ادامه کار دیگه به همون روتین قبل، نخ پایین رو از 2 تا مهره کناریش رد میکنیم، داخل نخ بالا 3 تا دونه مهره میندازیم و میبافیم. خیلی خب بچه ها، ببینین همین روتین رو ادامه بدین. وقتی که رسیدین به خونه آخرتون بهتون بگم که چیکار کنین. خیلی خب بچه ها، من رسیدم به خونه آخرم. دوباره نخ پایین رو از 2 تا مهره کناریش رد میکنیم. و حالا ما میخوایم یک جوری اینجا رو ببافیم این خونه رو که نخ برگرده به سمت بالا و ما بتونیم ردیف سوم رو شروع کنیم. برای این کار
اون 3 تا دونه مهرتون رو دیگه داخل نخ بالا نندازین. 3 تا مهره رو بردارین و بندازین داخل این نخ پایینتون. این کار باعث میشه که نخ برگرده به سمت بالا و بتونین بافت رو ادامه بدین. سومی رو نگه دارین و با نخ بالا ببافین. به این شکل. دیدین فرقش رو؟ این شکلیه. بافت خونه آخر از هر ردیف به این شکله. الان رسیدیم توی همچین موقعیتی که یه نخ داریم به سمت بیرون، یه نخ داریم به سمت پایین. الان اینجا باید نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنیم. میخوام بهتون بافت اولین خونه از هر ردیف رو بگم که به این شکل عمل میکنین تا نختون بین 2 تا مهره قرار بگیره، بین این 2 تا مهره. خب به این شکل که قرار گرفت، الان بین 2 سر نختون 2 تا دونه مهره هست. برای اینکه به یه خونه 6 تایی تبدیل شه 4 تا دونه مهره برمیدارین، هر 4 تا رو میندازین داخل این نخ که به سمت بیرون از کار هست. 1 2 3 و 4. 4 رو نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. ببینید الان به این شکل شد. اولین خونه از ردیف سوم تشکیل شد. دیگه از اینجا به بعد همون روندیه که اون پایین هم میرفتیم. نخ پایین از 2 مهره کناریش رد میشه و داخل نخ بالا 3 تا دونه مهره انداخته میشه و بافته میشه. دیگه همین روند رو ادامه بدین تا خونه آخرتون. خونه آخرم که گفتم همینه. فقط هر 3 مهره رو باید بندازین داخل نخ پایین به جای نخ بالا و ببافین. اضافه کردن نخم که بهتون گفتم به این شکل. و اینکه دیگه همه نکات رو گفتم. فقط یه چیز دیگه، همین روند رو ادامه بدین. الان ببینین من ردیف اولم رو بافتم، ردیف دومم با شما بافتم، الان ردیف سوم. علاوه بر این یه ردیف دیگه هم ببافیم، یعنی در مجموع 4 ردیف بشه. خطون کوتاه شد به 20 سانت رسید، رد کنین از بین کار تا بافت محکم شه و بعد ببرین، نخ جدید اضافه کنین و با همین روتین ادامه بدین. کاری نداره، دقت کنین قشنگ میتونین ببافین. خیلی خب بچه‌ها، من بافتم رو ادامه دادم و این 4 تا ردیفم رو بافتم. همینجور که میبینین ردیف اول 15 تا خونه بود، بعدی 14، 13 و 12. ردیف آخر من 12 تا خونه هست. حالا در ادامه باید چیکار کنین؟ در ادامه بچه‌ها این حالت زوزنقتون رو میبینین که این زل قاعدشه. خب بعد ببین یه همچین زوزنقه قرینش رو این بر هم ببافین، یه همچین حالتی که این قاعدشه و دقیقاً همین روند بافت رو روش ادامه بدین. بذارین مثلا فرض کنین این نختونه. خب این رو بذارین اونورش کنم، این رو بندازین داخل این 2 تا مهره. خب و حالا شروع کنین به بافت ردیف های جدیدتون که اینجا هم دقیقاً همجور روند بافت رو ادامه بدین تا ردیف آخرتون 12 خونه‌ای باشه. دقیقاً همین رو باید کپی کنین اونور. من میرم میبافم، شما هم بریم ببافین و بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خب بچه‌ها، ببینین من اون سمت رو هم بافتم و الان شما یه بافتی دارین که یک حالت 6 ضلعی داره همجور که میبینین و به این شکله. نگاه کنین اونجایی که قرار شد با هم، یعنی من برم ببافم و بعد بیام، این 3 تا ردیفم هستن که بعد قرینه اون قسمت شد و این 6 ضلعی رو به ما تحویل داد.